پیوندی من باقی امیدم حاصلم، دل بندی من بختی سفیدم خوشگلم. ارمان ندارم گر ببینم بختی تو فرزندی من، صبحی سعیدم هم دلم. فرزندی من دل بندی من شیرینی من. پروردگار از چشم بد دورت کند، آزاده و دل شاد و مسرورت کند. با عفت و با مهربان نورت کند. فرزندی من صبحی سعیدم هم دلم. فرزندی من دل بندی من شیرینی من. شخصی تو را شایسته ای تحسین کند. فرزندی من صبحی سعیدم حاصلم. فرزندی من دل بندی من شیرینی من. فرزندی من صبحی سعیدم خوشگلم. فرزندی من دل بندی من شیرینی من. فرزندی من دل بندی من شیرینی من. پدر شدی، صاحبی گل سر شدی. شاد شدی پدر شدی، صاحبی گل سر شدی. توی پسر ببین رسید مالکی بحر و بر شدی. توی پسر ببین رسید مالکی بحر و بر شدی. نیک شود کلان شود، راحت جسم و جان شود. نیک شود کلان شود، راحت جسم و جان شود. گل پسری تو هم قدم بر همه ای جهان شود. گل پسری تو هم قدم بر همه ای
جهان شود. شب دلجوی مبارک، لحظه خوش روی مبارک. این شب دلجوی مبارک، لحظه دلجوی مبارک. بزم و طرب ها چیزی باست، و تو پسر توی مبارک. بزم و طرب ها چیزی باست، و تو پسر توی مبارک. شاد شدی پدر شدی، صاحب گل پسر شدی. شاد شدی پدر شدی، صاحب گل پسر شدی. توی پسر ببین رسید مالکی بحر و بر شدی. توی پسر ببین رسید مالکی بحر و بر شدی. توی پسر ببین رسید مالکی بحر و بر شدی. توی پسر ببین رسید مالکی بحر و بر شدی. پسرم پندی مرا گوش کن و انسان شو. پسرم پندی مرا گوش کن و انسان شو. نیکی را پیش کن و هم نفسی نیکان شو. نیکی را پیش کن و هم نفسی نیکان شو. گر ببینی نفره را تو ملول و غمگین، گر ببینی نفره را تو ملول و غمگین. غمگساری همگان باشو صفایی جان شو. غمگساری همگان باشو صفایی جان شو. این جهان سوز و گداز و غم و اندوه دارد. این جهان سوز و گداز و غم و اندوه دارد. با همه سوز و گداز مثل طبیب درمان شو. با همه سوز و گداز مثل طبیب درمان شو. آن خطایی که زی من شد زی تو نگذرد. آن خطایی که زی من شد زی تو نگذرد. با ادب باشو به ایمان و خوش و خندان شو. با ادب باشو به ایمان و خوش و خندان شو. پسرم پندی مرا گوش کن و انسان شو. خدمتی خلق کنی کم نگردی هیچگاه. خدمتی خلق کنی کم نگردی هیچگاه. راحتی مهنتی خود بین و همه شادان شو. راحتی مهنتی خود بین و همه شادان شو. قوتی مشت زی جمعیتی انگشتان است. قوتی مشت زی جمعیتی انگشتان است. با همه داده رکن یک دل و هم یک جان شو. با همه داده رکن یک دل و هم یک جان شو. بر تو ای جانی پدر تکیه به فردا دارم. بر تو ای جانی پدر تکیه به فردا دارم. دوست داری وطنو مادر و پیوندان شو. دوست داری وطنو مادر و پیوندان شو. پسرم پندی مرا گوش کن و انسان شو. پسرم پندی مرا گوش کن و انسان شو.
نیکی را پیشه کنو هم نفسی نیکو شو نیکی را پیشه کنو هم نفسی نیکو شو بچه های عزیزم سرت سبز و رخت زیبا باشد همیشه وجودت بی بلا باشد همیشه قدمهایت نوری سحر بادا همیشه به هر جای قدمهایت نوری سحر بادا همیشه شب و روز نگهبانت خدا باشد همیشه همه جفتی حلالت که خوی شکر شو نعمتهای خدای مهربان نغز و کلینای نغز و مناسب بیند دور و دورانای پیری رساند من با این ایوره ها رساندم 75 به درایم هیچ که گفته ندادگر беҳтарин садои зиндагӣ тапиши қалби ту аст. эй офтоби нозанини зиндагӣ, ҳамеша дурахшон бимон. муборак зодрӯзат модари ҷон, набинад ғам вуҷудат модари ҷон. танат бедард боду хотират шод, ки ман гӯям дурудат модари ҷон. аз ту меҳрубонам, бобати тамоми азиятҳои бачагӣ манзарат мехоҳам. умедворам қалбат ҳеҷ гоҳ аз ман гиламанд набошад.
то ман ҳамеша хушбахт бошам. зеботарин ва поктарин қалбро дориву ман ҳанӯз натавонистаам заррае аз ранҷҳое ки аз барои ман кашидаӣ ҷуброн кунам. дӯстдорат ҳастам то абад. имрӯз беҳтарин рӯз аст, чун худованд беҳтарин фариштаашро офарид то акнун модари ман бошад. зеботарин фариштаи осмони ман, худованд туро офарид то модари ман бошӣ. ман ба худ ифтихор мекунам ки чунин модаре дорам. модаре ки ҳар чӣ бихоҳам ӯро тавсиф кунам, калимот ёриам намекунад. фариштаҳои осмонӣ дар муқобили хубиҳои ту сархам хоҳанд кард, зеро ту яке аз онҳои. модар, мехоҳам номатро шабеҳи гул гӯям, аммо гул хушк мешавад. модар, мехоҳам номатро шабеҳи хуршед гӯям, аммо хуршед ҳам ғуруб мекунад. модар, мехоҳам номатро шабеҳи ҷонам гӯям, чунки рафти зибарам ман ҳам набошам. модари беҳтар аз ҷонам, умедворам ҳамеша ба бахти ман шоду саломат бошӣ. ин рӯзи зебо, яъне таваллудатро бароят табрик мегӯям. оби чашмам гар бирезад, оби ӯ беҳуда нест. дар ғами модар нарезад, оби ӯ аз дида нест. дар ғами модар шарикам, чунки он қарзи ман аст. аз пайи модар набошам, номи ман фарзанд нест. خوشبختیست امروز، ندارم در دلم هیچ درد و غم را. برایم روزی خوشبختیست امروز، ندارم در دلم هیچ درد و غم را. که امروز مادرم زاد روز دارم، که امروز مادرم زاد روز دارم. نمایم تاج بر سر مادرم را، نمایم تاج بر سر مادرم را.
هیچ چیز بر مهری پاکش نارزد هیچ چیز بر مهری پاکش با او تنها سرودم را نوازم با او تنها سرودم را نوازم برایم روزی خوشبختی است امروز ندارم در دلم هیچ درد و غم را که امروز مادرم زاد روز دارم که امروز مادرم زاد روز دارم نمایم تاج بر سر مادرم را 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 دوستان عزیز و ارجمند ассалому алайкум ҳамватанон ҳамдиёрони азиз беҳтон дар шани ки имрӯз дар сари дастурхони тӯёна қарор дорем сабабгорони базмро тӯйкунандагони ҳамирӯзаро дар зери кафкӯбиҳои баланди шумо аз ҷой бархоста истиқболаш мегирем бо овози карнай марҳамат.
دوستان عزیز یک قرصکی بلند میزنیم افتخاری انا همین سببگارانی باز سلامت دوستان دل نزدیک کسی بنشین که او از دل خبر داره دل نزدیک کسی بنشین که او از دل خبر دارد به زیر آن درخت رو که آن گلهای تر دارد در این بازار عطاران مرا هر سو چوب کاران و دکان کسی بنشین که در دکان شکر دارد و هر دیگه که می جوشد میاور کاسه و منشین که هر دیگه که می جوشد در اون چیزی دیگر دارد سلام و درودی به پایان به اهل نشست حاضرین دوستان عزیز و ارجمند مهمانان میزبانان پدران مادران و کل دیگر جمع آمدگان سر دسترخوان تویانه سر اول میخواهم قدم های نیک هر یک شما را به سر دسترخوان تویانه انا همین تالار زیبا و طرف خانه جمشوجینا در شهر سرگود سراسر و یکایک خوش آمدیتان نور دیده تاج بر سر گویم هموطنان عزیز همدیاران مهمانان اولی قدر سبب با این تویخانه سرجم آمدن ما از آن عبارت است که امروز یکی از عائله های بهترین گیهه لاهوتی ما بزم سنتی نبیرگانشان را با همین صحنه زیبا آورده است و ما او شما را سرجم سر دسترخوان تویانش آورده و امروز خرسندی میکند من بهر شما یک و یک معرفی میگردانم عائله سوتیبالدیوف امروز توی نبیرگانشان را در حلقه دوستان و خویش و تباران برگزار گردانید فرزند همین درگاه سعید جان و عروس همین خاندان فرزانه فرزندانش اسکندر جان فردوس جان و یوسف جان را توی سنتی دارند گفتند که پسر توی دری بخت و سعادت پسر توی سر مهر و لطافت و هر یک خاندان توی باشد و توی پسر توی بود آغاز دولت خداوند به اهل همین خاندان میوه حیاتی را بخشیده است گرچند که همین سه دوست رو یک امروز توی سنتی توی ختم سور دارن ما و شما سرجم آمدیم اهل خاندان هودیوف ها پیوسته یک دختر که زیباشان فرزانه را به خاندان سوتیبالدیوف ها همچون گل ارمغانه تقدیم گردانید و او مادر گشت فرزند را به دنیای هستی آورد تولید ساخت ولی خرسندیش را آورده است که در همین سری دسترخوان قرار گیرد نه بلکه یک جشن دوستان بلکه دو جشن امروز برگزار میگردد مادر همین خاندان مادر عزیزی ما و شما مادری که فرزند را به دنیای هستی آورده است امروز آرزویش آرمان میشکند جشن مولود دارد صاحب جانفه امروز مادر است مادری که 65 سال عمرش علاقه پسی سر گشته است ولی او امروز مادری جوان است مادری که از چهره انا همین زن زیبا نور الهی میبارد گفتند که 65 سال عمرت مادر جان یاد باد زین سپس قانونیت 70 باد خانه صد خانه آخر مباد خانه دلخواهتان آباد باد دوستان عزیز از نام هر یک و یک شما اهل خاندان سوتیبالدیوف ها اهل خاندان هودیوف ها مادر عزیز همین درگاه صاحب جانفه خدای این کس معلمه عزیز را از نام مرحوم شریف جانکا از نام انا همین برادر عزیزی ما
هر یکی شما را خوش آمدید میگوییم و اهل همین خاندان رو با این روز خرسندیشان ضمیرانه تبریک و مبارکبادی ها گفته امید کامل دارم که انا همون سه دوست رو یکی امروزه ما بر وایه میرسد. مردی میدان زندگی میشوند، عصای بزرگ پدر و مادر میشوند و آینده حیات سالم زندگی رو بر سر میبرند. تبریک میکنیم روز خرسندی خاندان همه شمایان اهل خداها. سعید جان، فرزانه جان، این روز خرسندیتان مبارک باشد. یک قرصکی بلند میزنیم عزیزان، بعد می همین روزا رو آغاز میکنیم. من امروز در این تالار زیبا باغ و بستان میبینم. باغ و بستان رو من امروز پر از مهمان میبینم. گسترده دسترخوان پر ناز و نعمت ها. من امروز پیر و برنا را شاد و خندان میبینم. خداوند و خاندان هر یک فرزند طلب تشکر زود. مادر عزیز مبارک باشد روزی توی نویرگان شما. با هر یک خواهر و مادری که امروز فرزند طلب هستند براشان فرزندان سالم حیاتشان رو تقدیم کرده باشد. امروز انا همین قدر خرسندی را ما و شما روبروی همدیگر میبینیم. این را خداوند آفرید. آمدیم در حلقه این دوستان خرسندی اهل دو خاندان را با پایداری گردانیم. دوستان به جدای سند تصور کردن نمی‌آید. سرود دلنشین از طرف سرایندگان ما صدا می‌دهد. آهنگ فارم قرنین نوازان هم در روی صحنه امروز باید صدا داد. ولی نمیگذاریم که دل هر یکی شما در زندگی سرد باشد. امروز دلتان را در زندگی دلگرم می‌سازیم. با چنین نتایج دسترخوان چایانه پر از موضوع نعمت است. عزیزان برای استعمال یک و یکی شما اجازت می‌گذاریم نوش جان میکنیم. خرسندی اهل همین خاندان را در روزی توی سنتی نویرگان و فرزندانشان شادی شریک میشویم. مادر را با این روزی خرسندیشان مبارک باد میگوییم. از گذشتگان ما به خاطر به یاد میآوریم. زندگی باقی است، یاران میرود، در شمار بیشماران میرود. نامدار تو بپاید دیرتر، از جهان پس نامداران میرود. تا گل خندد بر روی عاشق، زین گلستان گل عذاران میرود. آرزومندان به یاد روزی نیک، روزی برف و روزی باران میرود. دوستان این لحظه های زندگی بود است که ما غنیمت میشماریم. خرسندی میکنیم، نوش جان میکنیم، رقص و بازی میکنیم با اهل دو خاندان. بیتون اینک بعد را آغاز میکنیم. خدمت کنندگانی بعد امروزه مطرب خوش‌آواز ما امروز دلاور شاه محیدینوف برای صحنه هنر میبراید. نواربرداران ما نوریدین در خدمت شماست. صدر بزم روشن با شما هستم. بیتون باز یک قرصکی بلند میزنیم. استراحتی با فراغت را برای یکایک شما تمنا میکنیم و دلاور شاه را روی صحنه هنر دعوت میکنیم. خیالی فرزندی شما ناخنده کنید زیبادی هر گریه خوب. جان و دلی من فدای لبخندی شما. جان و دلی من فدای لبخندی شما.
کمربند شما باشد به خدا، باشد به خدا خیالی فرزند شما. گاهم نکنید، گاهم نکنید زیبادی هر گریه خوب، جان و دل من فدای لبخند شما، جان و دل من فدای لبخند شما، جان و دل من فدای لبخند شما. من قربانی هر داری موی سفیدم، بزمانی دیداری گرم و نوازشم، خدایا سزاواری مهر شبم من، برسم قدریان شیری سفیدم. مادرم و جان دل برابرم با تو دنیا رنگین، تنها توی عزیزتری. میرود انوحی من دور از دلم مگر باشم غمگین، برم نشین جان شیرین، برم نشین جان شیرین. گر ببخشم جهان را زیر پای تو، گر نمایم من جانی خود فدای تو، نگردد این جهان رفشن به دعایت، میمانم زار و مهری به همتای تو. مادرم و جان و دل برابرم با تو دنیا رنگین، تنها توی عزیزتری. میرود انوحی من دور از دلم مگر باشم غمگین، برم نشین جان شیرین، برم نشین جان شیرین. مادرم و جان و دل برابرم با تو دنیا رنگین، تنها توی عزیزتری. میرود انوحی من دور از دلم مگر باشم غمگین، برم نشین جان شیرین، برم نشین جان شیرین. شب بی تاریکی و بداری،
دلم خواهد میرم ای من کی اندوهی شبی تاری دلم خواهد بیای غم بیای مونیسی شبهایی تاری من شبهای من که این شب هست و همدردی و همکاری دلم خواهد بیمان شب کی تاریکی و بداری دلم خواهد بیروی من کی اندوهی شبی داری دلم خواهد ای جان کی جانی آتش افروز آرزو دارم بیا ای تن کی رنجیدی و بیماری دلم خواهد بیرنجانو بینالانم بیسوزانو بگیریانم کی سوزی عشقو آهو نالوزاری دلم خواهد بیمان ای شب کی تاریکی و بداری دلم خواهد بیرم ای من کی اندوهی شبی داری دلم خواهد ای شب کی تاریکی رو بداری دلم خواهد بیرم ای من کی اندوهی شبی داری دلم خواهد سالهاست آسوده و من از نگاهی گرمی او قالین و هم بستر و هم مسکنی من بوی مادر میکند. مادر جان عزیز خوش آمدید. شما را هم مادر عزیز خوش آمدید میگویم. روز توی نبیرگان شما سر اول مبارک باشد. شما امروز در قطار انا همان مادران خوشبختترین روزی روی دنیا هستید که توی برپا گردانید. مردمان
یک نون نمک که شما را چشیدن آمده به سر دسترخوان تویانه شما قرار دارد. این همه روزی به هست، روزی که خداوند انا همین روز را به درگاه شما آفرید. ولی مادر شدن، مادر بودن، نام مادر را به خود گرفتن زن، این همه از روزهای بهترین است. شما مادر شدید، شما فرزند به دنیا آوردید، شما با مهر و محبت فرزند را بر پایه رسانیدید. شما مادر خوشبخت‌ترین گردیدید. امروز مردم سربلند لاهوتیان سراغ شما کردند. گرچه که از شهر رادوژنی کمتر دور باشد هم شما قدم به شهر سورگوت گذاشتید. من تمام مردم رادوژنیان را، عموما مردم شهر روسیه را که امروز سر دسترخوان تویانا آمدید خوش آمدید میگویم. مادر شما را هم خوش آمدید میگویم. زیبنده همین صحنه هر دوی شما بودید. سببگار بزم همین روزه تنها شما بودید. من مبارکباد میگویم. مولود شما مبارک باشد مادر جان عزیز. امروز گرچه که جشن زادروزی دارید، همه با چهره های کشاده روی شما با دو چشم خندان مینگرند. شما روزی بهترین دارید. ولی من نمیدانم، نمیمانم، نمیگذارم که امروز نه تنها یک شما جشن دارید، یک دادره که عزیز شما تقای همین خاندان دوست عزیز من تویچیبای کریموف هم جشن مولود دارد. دوستان قرصکی بلند میزنیم، تویچیبای رو هم روی صحنه دعوت میکنیم. دوست عزیز مرحمت. تا آمدنی تویچیبای من گویم که مادر عزیز، من امروز نبیرگان شما، دوست رویکان شما جشن سنتی دارند. یک سخن جالبتان رو برای صحنه میخواهم گذارم، گوش کنیم چون که شما مادر هستید. یک لفظ مادرانه، لفظ شیرین مادرانه شما رو گوش کردن میخوایم. مرحبا. رحمتای کلام روشن جان، خدا شما و قوتیت. خوش آمدیدتان مهمانان محترم، خوش آمدیدتان همتون. قدم هایتان بالای سر پروردگار همتون تن صحت و در پناهش نگاه دارد. خدا خیریتیت. همین معرکه سید جان من به قدم رنج نمودیتان. خدا همون فرزندکای عاقل و سالم داده است. خدا الهی عمر کوش درست کند، وقت کوش تیاد، همسرش که کوش پیر شود. اولا من رحمتای کلان، رحمتای به منت به آخرم به فیروزه جان و عبدالغفار جان مرحمت. عبدالغفار شما هم اینجا بیدکو منتدار من اشمان 100 بار دخترای کلان کرگیتان به رحمت. همین بچه‌ای که من کتی من همین قدر اویله های خوشبختانه برپا کرده است. رحمت فرزندکاش همین هیچ کسنده به نظرم این خیلی خوشرو بچه ها نیست. دیده شادی میکنم. خدا الهی دولتکاش بے پایان کند، بختکاش باورار کند، فرزندکاش داماد کند، کیلین کند. الهی آخرکای کارش بخیر شود. همه شما بیم خدا همین خیلی روزکای نیکه با نصیب گرداند. همه تان به خیر مقدم. خوش آمدیدتان نورکای دیده تاج سر نوار بداران. رحمتای کلان کجان شما هم خوش آمدیدتان. همه تان خوش آمدیدتان، خوش آمدیدتان. من حاضر هیچ چیز سخن نمی‌یابم که گویم. همین خرسندیم هیچ جا نمی‌گنجد. بچه کام تماشا کرده، همه دختر کام به پسر کام به قطارکای کوب الهی خدا دولتای بی پایان تیاد، بختای بی برار تیاد. همه تان خوش آمدیدتان، باز خوش آمدیدتان، خوش آمدیدتان. رحمتای کلام، رحمتای کلام من خدام به امتیامی و روشن. مادر عزیز تشکر زیاد میگویم. یک سخن جالبی بود که از زبان شما امروز به اهل نشست میرسید. ولی گویم که بهترین صدای زندگی تپش قلب تو است. ای آفتاب نازنین زندگی، همیشه درخشان بمانی. تولدت مبارک مادر. گفتند که مبارک زادروزت مادر جان، نبیند غم وجودت مادر جان. تنت به درد بادا خاطرت شد که من گویم درودت مادر جان. باز یک بار دیگر روزی توی خاندان شما مبارک باشد. معلمه عزیز
معلم جان یک بار شما نزد خدا ما میخونیم مرحمت صحنه نزدیکتر باشید. دوستان عزیز انا همین معلمه ما امروز نیز مادر است، توی نبیرگان دارن، اهل خاندانشان خورسندی دارن. یک سخن مادرانه، یک سخن اوچگی را از زبان انا همین معلمه گوش میکنیم. مرحمت. اولا السلام علیکم مهمانانی از دور نزدیک آمده همه شمایان را به توی سنتی نبیرگانم خوش آمدید گفته پیش از همه به همه صحت سلامتی عمری دراز صحت خواهانم. الهیم صاحب جانبم 100 ساله شوند، آرزوی حوثی نیورها ایورهای بینن. رحمت کنم. تشکر زود. قرصه کنی دوستان با افتخار مادر فرزانه. تشکر زیاد میگم برادر عزیز. وقتی که ما در همون قشلاق خدا ما بودیم، ما در یک کوچه زندگی میکنیم همراه همه اهل خاندان هدیوفا. برادر عزیز رو واخوردیم گفتن که فلان روز شما در سرگود میشین که ما توی نبیرگی داریم. نصیب بوده است که ما همه امروز روبرو میشویم. مبارک باشد روزی توی شما. یک تا سخن از شما. مرحمت. السلام علیکم مهمانان از دور نزدیک اومده همه شمایان و توی سنتی نبیره‌هامو خوش آمدید میگوییم. برای سببم برای توی جیبای دادرم و عمرهای دراز خوشبختی به کنار الهیم همه آرزویی که در دلشون باشد الهیم همشون دلشون جمعه ما باشد. همتون با خوش آمدیدتون میگوییم. سلامت باشتم به حضور شتنگ نماد باید. تشکر زیاد میگم. مبارک باشد باز یک بار دیگر روز توی نبیرگان شما. سعید جان مبارک باشد. همین قدر دوست رویکانی زیبا دارید که می‌نگریم برای خود یک الهامی تازه میگیریم، ولی از خداوند خواهش میکنیم که برای فرزند طلبگان فرزند همین خیلی زیبا و دوست رویک عطا کرده باشد. ولی امروز خاندان شما توی دارد، تویی که انا همین روز را شما منتظرش بودید. خداوند به خاندان شما فرزندان پسر را عطا کرد. میگن که میوه شیرین‌تر از فرزند نبود در جهان، تا توانی این ثمر با رنگ روی خوش رسون. رنگی خوش روی خوش است و عقل خوش حسن رساست. این دو خصلت گر نباشد زندگی ما را خطاست. اگر در حیات ما و شما فرزند نباشد زندگی هیچ است. ما نمیدانیم کجای زندگی را برداشت کنیم و به کجایش طاقت کنیم. وقتی که فرزند عطا می شود زندگی ما خوشبختترین و خوشبختترین هاست. امروز خاندان شما همین طور است. شما خوشبختترین عائله هستید. اگر یگان گفتنی داشته باشید مهمانان رو باید خوش آمدید گویید. روز خوشبختی خاندان شماست. مرحمت. السلام علیکم شامتون مهمانان. مادرم زدنی جشناش دونه. اولا السلام علیکم مهمانان عزیز. خوش آمدیدتان همتون به توی سنتی فرزندانمون. خوش آمدیدتان. امروز مادرمون جشن زادروز دارن. بگذار مادرمون همیشه صحت سلامت باشن، 100 ساله ها عمر بینن، دعاگوی فرزندان و نبیرگان خود باشن. همیشه صحت سلامت باشید مادر. تشکر زیاد میگم. از نام انا همه سعید جان دوستان عزیز هر یکی شما را به سر دسترخوان تیانش خوش آمدید میگویم. بله واقعا هم انسانی که برای صحنه سخن برآمده سخن میگوید او را هیجان دامان میگیرد. امروز سعید جان هم چنین گشت. برای سخن گفتن کمی باشد هم خود را هیجان وادار گردانید. ولی از زبان سعید جان میخواهم شما را خوش آمدید گویم. دوست رویکانش را مبارکباد گویم.
خاندانش پر از بخت و نشاط است، ولی شخصیتونی خاندان قبلگاهی انا همین درگاه، پدر بزرگوار همین خاندان که در قید حیات نیستند و طی چندین سالهای برشمار است که دنیای روشنی ما را پدرود گفته زیر خاک هستند، ما یادآور میشویم. او پدر بود، پدری که سرابان همین خاندان، سایبانی انا همین درگاه بود و فرزندانش در دریای زندگی جولان میزد. خوشبختانه عمر به سر میبرد، خرسندی میکرد، ولی دنیا را این قسمت است که پدرود گفت. مادر هم مادر بود و هم پدر تا با همین روز فرزندان را بر وای رسانید. گفتند که ای پدر جان، تو را هر لحظه یادت میکنم، از در و دیوار خانه من سراغت میکنم، کردی محرومم ز دیدارت، گناهی من چی بود؟ گر بیابی بار دیگر جان فدایت میکنم. چهره نورانی تو دائما پیش نظر، با علم نظاره بر سوی مزارت میکنم. خاکساریت پدر جانم با من گردید پند، من بلند از ثروت دنیا بهایت میکنم. من نوازش های دستی تو را پزمان شدم، ای پدر جان با علم هر لحظه یادت میکنم. ما یاد پدر را به خاطر آوردیم، گوییم که خانه آخرتشان آباد، دنیایشان روشن و از حوض کوثر سیراب گردانیده باشد. مادر جان مبارک باشد. ما غم را یکسو میمانیم دوستان. دستگل زیبا امروز در دست فرزندان همین خاندان هستند. خواستند با مادران غمخوار و مشفقشان گذارند، اجازت میگذاریم. بعدا از دلاور شاه سرودهای رقصی را روی صحنه میمانیم. مرحمت. قرصه که بلند میزنیم به افتخار انمین دستگل زیبا دوستان. مادران ما مثل دستگل تر و تازه همیشه تازه رو خندان شکوفان باشند و جولان و فرزندان بزنند. و بیایید دوستان عزیز این لحظه سروده های رقصی میگذاریم، روی صحنه رقص میکنیم، باقی همه را روی صحنه رقص دعوت میکنیم. تنها خرسندی بهر اهلی نشست است. دلاور شاه شما تیار؟ مرحمت رفتیم. فرما مکن عزیزی من که دل برای توست، گویند گرچه ناسزا تنها سزای توست. هی فرما مکن عزیزی من که دل برای توست، گویند گرچه ناسزا تنها سزای توست. در کوچه های شهر تو را یاد میکنم، در کوچه های شهر تو را یاد میکنم. هر جا که پا منیم آوازی پای توست. فرما مکن عزیز من که دل برای توست. تو به کوه ها فریاد میکنم، هر کو اگر صدا دهد گویا صدای توست. ما با کمالی عاقل دیوانه تویم، ما با کمالی عاقل دیوانه تویم. هوشیاری و جنونی من هر دو فدای توست. فرما مکن عزیزی من که دل برای توست. هر کوتاهی که از من شاعر گذشته است، یقای چشمی ساده قدیر رسای توست.
زنده‌ام با عشق تو، من شاعری تویم. من زنده‌ام با عشق تو، من شاعری تویم. بردای من شنیدن گل خنده های توست. بروا مکن عزیز من که دل برای توست. هی دخترک تو آبم کردی، خندیدن نگاهم کردی. دخترک تو آبم کردی، خندیدن نگاهم کردی. با خندهی بزبر جیگر مبیان کردی. وای زلفا پریشان کردی، جگر مبیان کردی. زلفا پریشان کردی، جگر مبیان کردی. بالا تو با کرشمن تو مرا به خود رام کردی. بالا تو با کرشمن تو مرا به خود رام کردی. دخترک تو آبم کردی، دخترک تو آبم کردی. خندیدن نگاهم کردی، دخترک تو آبم کردی. خندیدن نگاهم کردی. با خندهی مزه من جیگر مبیان کردی. با خندهی مزه من جیگر مبیان کردی. ای چشمانی زیبا داری، ناز و اداها داری. چشمانی زیبا داری، ناز و اداها داری. و تو میگم دلبر جان خبر داری نداری. و تو میگم دلبر جان خبر داری نداری. از درک تو آبم کردی. برام بردش گلی گلی نای با خندهی شیرینه. بردش گلی گلی نای با خندهی شیرینه. روما با او زبنده یارکی نازنینه. روما با او زبنده یارکی نازنینه. بردش گلی گلی نای با خندهی شیرینه. بردش گلی گلی نای با خندهی شیرینه. روما با او زبنده یارکی نازنینه. روما با او زبنده یارکی نازنینه. شادانه و غزل خان دارم هوایی رقصش. شادانه و غزل خان گردش گلی گلی نی با خنده شیرینه. گردش گلی گلی نی با خنده شیرینه. روما با او زبنده یارکی نازنینه. روما با او زبنده یارکی نازنینه. دوتا برا میدانه دختری نادانه. دوتا برا میدانه دختری نادانه. وای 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 برا به میدانه. وای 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 برا به میدانه. ته کردی ناز کردی نشی پشیمانه. ته کردی ناز کردی نشی پشیمانه.
فراری کلاب شدم زی دستی مارنجی اگر سنگم زدی اگر سنگم زدی سنگم میبوسم چمن نارنجی گلوم رخسارم آرنجی اگر زهرم دهی اگر زهرم دهی زهرم میدوشم چمن نارنجی گلوم رخسارم آرنجی اگر جامع گویی اگر جامع گویی جامع هدایت چمن آرنجی گل رخسارم آرنجی همه پارا کنی همه پارا کنی رویم میبوسم چمن آرنجی گل رخسارم آرنجی ای چمن آرنجی رخسارم آرنجی چمن آرنجی رخسارم آرنجی فراری کلاب شدم زی دستی مارنجی فراری کلاب شدم زی دستی مارنجی نده جانا کی باز نده جانا کی باز آلوخته میشم چمن آرنجی گل رخسارم آرنجی ای چمن آرنجی رخسارم آرنجی چمن آرنجی رخسارم آرنجی فراری کلاب شدم زی دستی مارنجی فراری کلاب شدم زی دستی مارنجی وای واسه جنبانده برا آیا آیا عاشقت سوزانده برا آیا آیا واسه جنبانده برا آیا آیا عاشقت سوزانده برا آیا آیا وای جانا نبورم بقاش و ابروی سیاحته آهسته بیا نیامد آزار بفی پایتا آهسته بیا که من شوم از بویته و حسین نکن نمودهی من را مهتا حسینت جنبانده برا آیا آیا عاشقت سزانده برا آیا آیا حسینت جنبانده برا آیا آیا عاشقت سزانده برا آیا آیا وای چشمانی بنازی نازنینن من کشته زلفانی در رازی انبرینن من کشته سبز قدمت و جومیش آمد و خداویه جماننی رقصی آسینت من کشته آسینت جمانده برا آیا آیا عاشقت سوزانده برا آیا آیا آسینت جمانده برا آیا آیا عاشقت سوزانده برا آیا آیا یاری خوش دیلم زلیخا عزیزی دیلم زلیخا یاری خوش دیلم زلیخا عزیزی دیلم زلیخا باور مکن که لحظه از تو دیلم زلیخا باور مکن که لحظه از تو دیلم زلیخا تو عشقی اولینه تو عشقی آخرینه تو عشقی اولینه تو عشقی آخرینه حسنی من زبانی خود با خودی من عجینه حسنی من زبانی خود با خودی من عجینه وای
عاشقم عاشقی دل دیوانه وای نگو یار خوش دیلم زلیخا عزیز دیلم زلیخا یار خوش دیلم زلیخا عزیز دیلم زلیخا باور مکن که لحظه از تو با دیلم زلیخا باور مکن که لحظه از تو با دیلم زلیخا چشماش مگو از نگاهاش مگو از تو چشماش مگو از نگاهاش مگو چقدر دل برا سرگردانی وای مگو عاشقم عاشقی دل دیوانه وای مگو چقدر دل برا سرگردانی وای مگو عاشقم عاشقی دل دیوانه وای مگو یار خوش دیلم زلیخا عزیز دلم زلیخا یار خوش دیلم زلیخا عزیز دلم زلیخا باور مکن که لحظه از تو غافلم زلیخا باور مکن که لحظه از تو غافلم زلیخا تو عشقی اولینه تو عشقی آخرینه تو عشقی اولینه تو عشقی آخرینه حسنی من زبانی خود با خودی من عجینه حسنی من زبانی خود با خودی من عجینه عاشقی رویت من بسته ای مویت من عشقی رویت من سعی زیبا عاشقی رویت من بسته ای مویت من عشقی رویت من سعی زیبا عاشقی رویت من بسته ای مویت من عشقی رویت من سعی زیبا عاشقی رویت من بسته ای مویت من عشقی رویت من سعی زیبا عاشقی رویت من بسته ای مویت من عشقی رویت من سعی زیبا عاشقی رویت من بسته ای مویت من عشقی رویت من سعی زیبا عاشقی رویت من بسته ای مویت من عشقی رویت من سعی زیبا عاشقی رویت من بسته ای مویت من عشقی رویت من سعی زیبا من که پیش راحت پروانه‌ام با از نگاهت جان و دلم دیوانه‌ام دیوانه‌ام مرفت تو از من سردی روان مرفت تو از من ماهی تابان دیوانه‌ام شدم بزمان دلم را کردی پر افشان بال و پرم هستی ملکه شیرین زبان هستی ملکه بدون نخواهم که زندگی تو مغزی
جانم ملکه بارو پرم هستی ملکه شیرین زبان هستی ملکه بدون نخواهم در زندگی تو مغز جانم ملکه دیوانه‌ام شدم بزمان دلم را کردی بلندشان بیا تو عشقی یگانه من که پیشی راحت پروانه‌ام با از نگاه جان و دلم دیوانه‌ام بارو پرم هستی ملکه شیرین زبان هستی ملکه بدون نخواهم در زندگی تو مغزی جانم ملکه بارو پرم هستی ملکه شیرین زبان هستی ملکه بدون نخواهم در زندگی تو مغزی جانم ملکه منم دل برون بریگل جانم جانان عزیز بریگل منم دل برون بریگل جانم جانان عزیز بریگل یکی جهان سر برون بریگل جانم جانان عزیز بریگل یکی جهان سر برون بریگل جانم درمان عزیز بریگل بریگل جانم جانان عزیز بریگل جانم درمان عزیز بریگل چیزات سنبولونگو بریگل آواز بلبلونگو بریگل چیزات سنبولونگو بریگل آواز بلبلونگو بریگل یکی جهان سر برون بریگله جانم درمان عزیز بریگل یکی جهان سر برون بریگله جانم جانان عزیز بریگل جانم جانان عزیز بریگل جانم درمان عزیز بریگل چیزات سنبولونگو بریگل آواز بلبلونگو بریگل چیزات سنبولونگو بریگل آواز بلبلونگو بریگل یکی جهان سر برون بریگل جانم درمان عزیز بریگل یکی جهان سر برون بریگل جانم جانان عزیز بریگل جانم جانان عزیز بریگل جانم درمان عزیز بریگل منم دل برون بریگل جانم جانان عزیز بریگل منم دل برون بریگل جانم جانان عزیز بریگل یکی جهان سر برون بریگل جانم جانان عزیز بریگل یکی جهان سر برون بریگل جانم درمان عزیز بریگل
سخريلي مرغلابي ويجا مرغلابي ويجا عندلك سخريلي مرغلابي ويجا مرغلابي ويجا يتكي سمس بوليلي يتكي سمس بوليلي عندلك يا مرغلابي ويجا مرغلابي ويجا عندلك وسخريلي منتزه منتزه عندلك وسخريلي منتزه منتزه يجي جنبي فارسيزي يشلهم انتظار يشلهم انتظار عندلك وسخريلي مرغلابي ويجا مرغلابي ويجا عندلك وسخريلي منتزه منتزه عندلك وسخريلي منتزه منتزه يجي جنبي فارسيزي يشلهم انتظار يشلهم انتظار عندلك وسخريلي مرغلابي ويجا مرغلابي ويجا عندلك وسخريلي مرغلابي ويجا مرغلابي ويجا شانه زنم و مویت بوسه زنم و رویت شانه زنم و مویت بوسه زنم و رویت صدقه شوم و حسنت قسم در جویت صدقه شوم و حسنت قسم در جویت
بوسه زنم برویت شا نزنم بمویت بوسه زنم برویت صدقه شوم به حسنت هستم در جستجویت صدقه شوم به حسنت هستم در جستجویت هستم در جستجویت خندان بودم همیشه در تک دل آزاره دوام بتیشم ناله کنم نمیشه خندان بودم همیشه چکی بارا نبین شتر نمیشه ای یار بیا دلدار بیا دلم را بردی تو یار بیا ای یار بیا دلدار بیا دلم را بردی تو یار بیا کاش که دانم دوایی چشمم دور شدی درد و دوایی چشمم یاد که بینم رهای اشکم تو بودی سرد و گرمای جانم ای یار بیا دلدار بیا دلم را بردی تو یار بیا ای یار بیا دلدار بیا دلم را بردی تو یار بیا هی دشمن بین بقا تاجیکی یا عرب هی بیا نرم ای دخترک چیگم هی دشمن بین بقا هی تاجیکی یا عرب هی بیا نرم ناله کنم نمیشه خندان بودم همیشه دردگی دل آزاره دوام بپیشم ناله کنم نمیشه خندان بودم همیشه چکی بارا نبین شتر نمیشه هی یار بیا دلدار بیا دلم را بردی تو یار بیا هی یار بیا دلدار بیا دلم را بردی تو یار بیا هی یار بیا دلدار بیا دلم را بردی تو یار بیا هی یار بیا دلدار بیا دلم را بردی تو یار بیا شدم به مایوس آخر از آن جیجده با نگهی مست جمالت شدم به مایوس آخر از آن جیجده یا تو بیا باز و پهلوی من یا که مرا بر از آن جیجده یا تو بیا باز و پهلوی من یا که مرا بر از آن جیجده علی کبوتر از آن جیجده ما که تو پر از آن جیجده علی کبوتر از آن جیجده ما که تو پر از آن جیجده
صد باره را دیده و بیگذر از آن جیجده این دل بیشکسته و صد باره را دیده و بیگذر از آن جیجده عین کبوتر از آن جیجده مکی تو پرپر از آن جیجده عین کبوتر از آن جیجده مکی تو پرپر از آن جیجده ای دختری قرغنی شاهی پریه آوردم و شیرینک آخر تلخیه آلو چرخم کردم خدم نرسید و دختری قرغنی زورم نرسید ای دختری قرغنی شاهی پریه آوردم و شیرینک آخر تلخیه ای دل به تو بستم عاشقی تو هستم ای دل به تو بستم عاشقی تو هستم آمستم و مستم در عشق تو مستم آمستم و مستم در عشق تو مستم برمز بسیار خوشکن هستید سرخريلي مرغلي هويجا مرغلي هويجا أنا لك سرخريلي مرغلي هويجا مرغلي هويجا يجيكي سبس كليلي يجيكي سبس كليلي أنا لك يا مرغلي هويجا مرغلي
گفتی مرا صد بار غلط یکم نباشم در برد اما بچه چمی جانی من خواهد مرا نازک دلت گفتی مرا صد بار غلط یکم نباشم در برد اما بچه چمی جانی من خواهد مرا نازک دلت گل جهان یاری من تو ماه من گل جهان جانی من تو ماه من گل جهان یاری من تو ماه من گل جهان جانی من تو ماه من دل ایوال گفته بودم عشق از کار مشکل آدل دل ایوال گفته بودم عشق از کار مشکل آدل دل ایوال گفته بودم عشق از کار مشکل کجایی که دلم شاد کنی یک لحظه برازی غصه آزاد کنی گر فرصتی آمدن نداری چی علاج شاید کیزی من یگان یاد کنی گر فرصتی آمدن نداری چی علاج شاید کیزی من یگان یاد کنی دل ایوال گفته بودم عشق از کار مشکل آدل دل ایوال گفته بودم عشق از کار مشکل آدل دل ایوال گفته بودم عشق از کار مشکل بیدارم کن گر من شوم وسیله هوشیارم کن کاری منی غفلت زده پیشی تو شده است به قدری کنم زی کار بیکارم کن کاری منی غفلت زده پیشی تو شده است به قدری کنم زی کار بیکارم کن دل ایوال گفته بودم عشق از کار مشکل آدل دل ایوال گفته بودم عشق از کار مشکل آدل دل ایوال گفته بودم عشق از کار مشکل عاشق رفتار شبید گل به دستا چشمان خمار شبید آفریدا مثل تو زیبا سنما من ندیدم مثل تو زیبا سنما من ندیدم پرپری ابروی کمون من زار پرپری ابروی کمون من زار
زیبوی جانان مستم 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 زیبوی جانان مستم ابریشم قرمزی و دورش بستم ابریشم قرمزی و دورش بستم عزیزم یادم گوش کن بیت مرا ها عزیزم باز آمدنی مرا خدا میداند باز آمدنی مرا خدا میداند مستم مستم زیبوی جانان مستم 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 زیبوی جانان مستم ابریشم قرمزی و دورش بستم ابریشم قرمزی و دورش نرسید ابریشم قرمزی و دورش نرسید با سال دیگر در انتظاریت هستم با سال دیگر در انتظاریت هستم مستم مستم زیبوی جانان مستم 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 زیبوی جانان مستم ابریشم قرمزی و دورش بستم ابریشم قرمزی و دورش بستم برای دوستان میخوام در زندگی رفیقه مانند یک دیگر نیست بر یادی دولتی دوست از دنیای اثر نیست دنیا ترانه‌ایمه با دوستانی همدم با عشق و خنده های در روزی شادی و غم جان دوستان جان دوستان جان این جهان دوستان با صداقت با محبت بهتر زی جان دوستان جان دوستان جان دوستان جان این جهان دوستان مهربانان همزبانان بهتر زی جان دوستان شما بردارد قدری مرا مهرتان گرد باشد دنیای 10 روزه را دستتان ندهد دست دستی صد باغ و بوستان در جواب عاجزم من ای مهربان دوستان جان دوستان جان دوستان جان این جهان دوستان با صداقت با محبت بهتر زی جان دوستان جان دوستان جان دوستان جان این جهان دوستان مهربانان همزبانان بهتر زی جان دوستان جان دوستان جان دوستان
جانی جهان دوستان با صداقت با محبت بهتر زی جان دوستان جان دوستان جان دوستان جانی جهان دوستان مهربانان همزبانان بهتر زی جان دوستان زنده باشیم. مرحمت صدری ازم. دوستان عزیز و ارجمند، برای آن شخصانی که در روی صحنه رقصی ما رقص‌های زیبا کردن یک جان تشکر زیاد میگویم. بیایید به افتخار انا همه شخصان یک قرصکی بلند میزنیم. سلامت باشید. البته میگن که زمین روز به قدر باران میرسد، ولی آن روز باران نمیبارد. ما هم یک روز به قدر یکدیگر میرسیم، ولی یکدیگر را در انا همون روز پیدا کرده نمیتوانیم. زندگی پسی سر گذران و گذران است. چون زندگی را امروز پیش نظر میبیاریم همه شیرین و شیرینی ها دارد و امروز در شیرینی زندگی گرچنده که قرار داریم همه خوشم می آید، زیرا زندگی پسی سر می شود. نمیدونیم که امروز اینجاییم و فردا کجاییم. زی لحاظ گفتن که زندگی مجموعه بیش و کم است، هر شب در آسمان مهتاب نیست. آب روان به خس و خاشاک نیست، آدمی از عیب و هنر پاک نیست. عزیزان، گرچنده که زندگی امروزه ما برای هر یک و یکی ما شیرین و گواراست، ما آمدیم روز توی. در این صحنه گرچنده که قرار داریم خواستیم با سخن تبریکاتی را روی صحنه سخن گذاریم. البته دامادی همه خاندان شهرت جان و صبرینه خان امروز آمدند که یک سخن جالبشان را برای صحنه ما گذارند و سخن تبریکاتیشان را به اهل نشست و توی برپا کنندگان گویند ما گوش کنیم و از آن لذت بریم. انا همین شخصان گرامی را روی صحنه سخن دعوت میکنیم. یک قرصکی بلند میزنیم، شهرت جان و صبرینه را روی صحنه سخن دعوت میکنیم. دوستان مرحمت. مرحمت. مادر عزیز، شما را هم روی صحنه میخوانیم. البته شما امروز گرچنده که سرور انا همین توی هستید، ما شما را قرار نمیمانیم که در جای خود نشینید. هر یک سخن گویندگان شما را درخواستی دارند که روی صحنه سخن بیایید. با کمال میل شما را روی صحنه سخن دعوت میکنیم. مرحمت مادر عزیز. تو شعر بهترین من، مادر جان، من برای شما هر چی که میدانم میگویم. تو شعر بهترین من، تو عطر یاسمین من، تو ماه نازنین من، خدای در زمین من، ایا مادر فدایت من. بمیرم من برای تو، نه آید کس به جای تو، همه دنیا نمی ارزد بگرد خاک پای تو، ایا مادر فدایت من. مادر جان عزیز، فرزندان شما، جگربندان شما امروز روی صحنه سخن آمدن. بیتون سخن را از صبرینه گوش میکنیم. دیدار شما همیشه گرم و شیرین، گفتار شما همیشه نرم و شیرین، دلسوز منید و مهربان و دیرین، خوش دامنی خوشبختی من خوش باشه. هستی شما از خانه دارد برکت، از دست شما همیشه بارد برکت، دارید به پاکی و به نیکی همیشه حرکت. خوش دامنی کردای من خوش باشید، کلینگ شمایم از شمایم آگاهم، من به غم و شادی شما همراهم، یک عمر از شما دعا میخواهم، خوش دامن مهربانی من خوش باشه. اول و السلام علیکم مهمانانی از دور و نزدیک آمده. امین روز مادرم آزاد روز دارند. من به اینا عمری دراز، صدق فراز، خوشبختی میخواهم. باز همین روز دادرم سعید جان و خواهرم فرزانه خان توی سنتی دارند. اسکندر جان، فردوس جان، یوسف جان، الهیم کلان شود با کلین تویشان به اجرا کنیم. رحمت به دقتتان.
Дорогая бабушка, вы очень много пережили в своей нелегкой жизни, но всегда шли гордо с высоко поднятой головой, несмотря ни на что. Никогда не оборачивались назад, никогда не останавливались. Мы очень вами гордимся. Давайте сегодня, в этот прекрасный день, позабудем обо всем грустном, что оставалось в прошлом, а лучше вместе заглянем в наше счастливое будущее. Я точно знаю, что впереди вас ждут самые счастливые и долгая жизнь в кругу ваших знакомых. В этот день хочу пожелать вам всего самого наилучшего. Счастья, здоровья, благополучия, душевного комфорта, моря цветов и отличного настроения каждый день. аввалу ассалому алайкум падарону модарону бародарону хоҳарони иззатманд. Нахуст ҳамаи шумоёнро бо ин толор хушомадед мегӯем. албатта ки бо ин рӯзи хурсандӣ саидҷони азиз шуморо табрик мекунем. илоҳӣ амин 4 фарзандатон калон шаваду фақат рӯзҳои хурсандӣ дар имҳон бо ин гардитон. албатта ки имрӯз рӯзи хурсандӣ аст. мана модари ин хонавода 65 соли ҳаёти худро ба сар мебаранд. шуморо табрик гуфта доимо соябону фарзандону набирагон бошед. фақат ҳамин рӯза чун гул шукуфон бошед. шокирҷони азиз аман хоҳиш кард ки як шеъри модар бароятон қироат кунам. барои аз забони 7 фарзанди азизи ҷигарбандатон гуфтаниям. аё модар, чӣ шабҳо баҳри тифлонат нахуфтӣ, чӣ сахтиҳо кашидӣ вале бар кас нагуфтӣ. туро буд ҷойгаи хобат сари гаҳвораи фарзанд, бо умеде ки дар пирӣ туро бошад нигаҳбонат. ба зону сар занам модар пеши поят. манам модар муҳтоҷи дуоят. аз ту дурам, аз дидаҳоям хун мерезад. назди ту бошам, ба миҷгон мерӯбам хоки поят. ташаккури зиёд. инҷо бо аз номи падари ҳамин хонавода, яъне ки шарифҷонамак ҳамаи шумоёнро хушомадид мегӯем. дӯстон, вақти гули хор маро ёд кунед. чун гули сангу кӯсор маро ёд кунед. гар хуфта набошам дар хоб, бо дили дидаи бедор маро ёд кунед. оре, садои ӯ беинтиҳост. насиҳатҳои ӯ афрӯзандаи дилҳост. вале дӯстони азиз, қисмати ноҳангом ӯро аз байни мою шумо бурдааст. номи неки ӯ дар байни мою шумо пурҷиро хоҳад муд. раҳмат. аввалу ассалому алайкум модарон ва падарон, хоҳарон, бародарон. хуш омадед дар даргоҳи падарам. аввалин аз номи очам ва аз номи падарам ҳузур ин акома табрик мекунам дар ин суннатоиш. ва модарамро, модараҷони азиз, имрӯз рӯзи зодрӯз доред. илоҳим ҳамеша садсола бошед. аз номи аҳли оиламо, аҳли фарзандон мо шуморо табрик мекунем. ҷои ҳама ноиштирокчиҳова ҳамеша хушбахт бошеду садсола бошед. бо як сухан аз вай кағома табрик мекунам. илоҳим садсола шавану ҳамеша хушбахт шаванд. раҳмат. диққат кунам. аввало ассалому алайкум меҳмонони азиз, хешони аз дуру наздик омада, ҳамаатонро хушомадед мегӯям ба ин рӯзи хурсандии Саидҷона писартӯиш.
илоҳим фарзандоша калонкара орзу ҳасташ барасад. аз ҳамин фурсат истифода бурда табрик мекунам модари азизамро бо 65 солагиаш аз номи оилаи сотиболдиевҳо, имомалиевҳо, каримовҳо, катори дар ин ҷо ҳузур надоранд, аз номи ҳамаашон табрик гуфта модари азизамро табрик мекунам. илоҳо садсола умр бинад, ҳама вақт маслиҳатгар бошад барои мо, ҳама вақт гули сари дастархони мо бошад, то ки падари бузургвори мо надидан умри падари азизамонро ҳам ва модари азизам худованди карим муносиб бинад ва илоҳим давлати пирӣ ронад, садсола умр бинед. аз номи набиевҳо бо Дилмурод Табриккар шеър мехонад барои Сегодня день особенный, конечно, без сомнения. У нашей милой бабушки сегодня день рождения. Спешим поздравить с праздником бабушку, здоровья пожелать и очень-очень ласково бабулечку обнять. Желаем много радости и очень долгих лет. Живи, родная бабушка, как минимум 100 лет. تشکر زیاد میگم برای همه قدر سخنهای جالب اهل فرزندان جگربندان انهای مادر عزیز. تحفه ارزنده از نام کلین همه خاندان و مادر میگذارند. دوستان یک قرصکی بلند میزنیم. تحفه بی‌نهایت ارزنده است. این برای مادر زیباست، برای مادری که فرزند به دنیای هستی آورده است. گفتن که زن زیور است، زن دلبر سر است، زن مادر پیغمبر است، زن تاج بر سر است، زن از همه بهتر است. من برای مادر همه خاندان اولا سلامتی، عمر دراز، در سر فرزندان خود سایبان بودن همه مادر را تمنا میکنم. بله خاندان توی مبارک باشد. گویان دوستان عزیز، انانه تویانه ماست که در همه پسرتوی ها آهنگ دلنشین کرنه صدا می‌دهد. امروز خواستیم برای صحنه یک کرنه نوازانی ما را گذاریم و آهنگ‌های دلنشینش را برای صحنه گذاشته. در زیر آهنگ دلنشینش اهل خاندان، اهل نشست انا همین تالار زیبا را به رقص دعوت کنیم. اینک نوبت به اهل کرنه نوازان، انا همین فرزند همین کرنه نواز، یک دودرک عزیزی ما با نام مهراج، گرچند که خردسال باشد هم به سن و سال خود نگاه نکرده، امروز در دست کرنه دارد برای صحنه آواز فورامش رو میگذارد. به افتخار مهراج دوستان یک قرصک بلند میزنیم، گوش میکنیم کرنه نوازان رو. مرحمت همه رو برعکس دعوت میکنیم.
دوستان عزیز یک تا قرصک بلند میزنه. تشکر زیاد کرانوازان عزیز با سرداری عبدالفیاض دوستی عزیز ما و مهراج امروز صحنه ما آمده است. یک جان تشکر میگویم، البته آوازشان خسته نباشد. دوستان عزیز و ارجمند بهتون پیش از آن که انا همین شیرینی تویانه ما را روی صحنه بیاریم، اینجا باز یک تکلیف و تبریکاتی دست سیمن آمده رسید. این از نام علی همسنیفون سعید جان هستند که دلیر جان خولمتوف برای تبریکات آمده است. روی صحنه سخن دعوت میکنیم. مرحمت دلیر جان، صحنه شما. بعد از انا همه سخن دلیر جان، خواهران و دادران برادران انا همه مادری که امروز جشن پرشکوه دارند، انا همه شخصان معتبر رو روی صحنه سخن دعوت میکنیم. دلیر جان خولمتوف مرحمت روی صحنه سخن. مرحمت دلیر جان، خوش آمدید. علی دوستان شما رو هم با این صحنه سخن خوش آمدید میگم. امروز انا همین دوستی شما سعید جان توی دارد. میدانید خداوند برای انا همین سعید جان 3 فرزند دوست رو، یک پسر رو تقدیم کرده است، یک دختری زیبا رو
تقدیم کرده است امروز پدر خوشبخت‌ترین است. اومدیم یک سخنی جالب اهل دوستان اهل همسنفان برای صحنه گذاریم. خواستیم سخن را از زبان انا همین دلیجانی ما گوش کنیم. رحمت. آقا السلام علیکم. مهمانا پدر و مادران، امروز توی سنتی سیجان تبریک همه ارزو پر است. ارزو بسی başkan است. با امروز تولد خالما خدا شما صحت سلامتی همه آرزوهاتان جمعه ما پیشه ما خیلی خواهم باید همه ما تبریک. بچه ها بسیارشون آمده نتونستن، همه بچه ها تبریک. من دوام میسخم بچه آمده. аввало ассалому алайкум меҳмонони азиз. аввало иҷозат диҳед ман аз номи худам ва номи аҳли кулли ҳамсинфонамон саидҷонро табрик мекунам ва холаи азизамонро ба ин рӯзи зодрӯзишон табрик. ва саидҷон ба ин рӯзи хатнатоитон аз номи аҳли коллективи ҳамсинфонамон ин тӯҳфаи мо оз далеҷон меспурад барои ту кам бошидан пайкун. همین خواندن همین هم بچه‌های نوآمدگی های هم کیم در اینجا حضور ندارد. از نام همونم تبریک میکنم. سعید جان تبریک بار دیگر. رحمت. شما میدونم مهمون عزیز. تشکر زیاد میگم. امروز تنها دلیرها سخن گفتن. با افتخار شما یک قرصه برام میزنیم دوستان. تشکر زیاد. البته امروز مادر یگان چیز گفتنی داره. مرحمت. تشکر گویم. رحمت بچه های عزیزم، همین سعید جانی من که دوست باشتون الهیم تا دنیا بودن دوستی هاتون کنده نشود، دولتاتون به پایان شود، آرزوی ارمان فرزندا برسیتون، همتون پیر شویتون، چالای چایخانشین شویتون الهی مکن. رحمت همتون به رحمت های کلام من ندار. خدا فقط شما بگردد. رحمت شما دیتون همتون. میدونم همه دوست سعید جان هستید. امروز یک جان تشکر میگویم با تشریف شما، با افتخاری که امروز شما احترام کرده برای سعید جان روی صحنه آمدید. ما یک جان تشکر میگویم. قدر شما رو ما بالای سر میبریم. انا همین مادری که این لحظه با سخنهای شما یک جان تشکر گفتن از نام سعید جان، من برای شما مادر میگم که زمین و آسمان من توی مادر جهان بیکران من توی مادر در این دنیا که به مهری و بیرحمی است بنیادش یگانه جاویدانی من توی مادر جان 100 سال دیگرها عمر طولانی بینید به سر فرزندان خود صاحبان باشید. همین جنده اهل همسنفان فرزانه هم برای تبریکات آمدن. گلمیره رو روی صحنه سخن دعوت میکنیم. مرحمت خارق عزیز سخن از شما. السلام علیکم مهمانان عزیز، همه شمایان را به این تالار زیبا خوش آمدید میگوییم. ما امروز یک چند نفر همسنفان جمع آمدیم تا خواهر عزیزمان فرزانه را با ختنه‌طایی فرزندان شیرینکش تبریک نماییم. خواهر عزیز مبارک باشد این روز خرسندی تو، در شخصیت تو همسر عزیز و مهربانت و مادران شیرینت را نیز تبریک میکنیم. برای کودکچه های شیرینت همیشه سلامتی عمری دراز میخواهم. بگذار خنده این همین طفلکانت هیچگاه کاشانه تو را ترک ننماید. امروز ما شاهد آن گشتیم مادری عزیز و مهربانی این خاندان جشن زادروز دارند. شما را نیز مادری عزیز تبریک نموده از درگاه خداوند تنی صحت عمری دراز میخواهیم. مادر دیگر و روی مادر دیگر است. روی ما همچو زیبا بوی مادر دیگر است. زلفان یار آنچنان زیباست ولی یک تاری موی سفیدی مادر دیگر است.
بگذار بسری ان همین فرزندانتان همیشه دعاگوی باشه. خواهری عزیز، من تو را از نام آن همسنفانی که امروز اشتراک کردن نتوانستند ولی تبریکات خود را رسانیدند باز یک بار دیگر تبریک میکنم. دوستان عزیز، یک تا قرصکی بلان میزنیم. سخن به نهایت جالب بود. برای سخنهای همه خواهری که عزیز یک جان تشکری زیاد میگیم دوستان. البته امروز هم در وصف علی اویله سعید جان سخن گفتن، هم در وصف مادر یک جهان تشکر میگیم. بگذار گفته های شما در حیات همه خاندان در عمل باشد. همین جانب ما گفته گذاشتیم که کلین همه خاندان گلرخسار و همسر گلرخسار امروز انور جان در اینجا حضور دارند. بیتون برای صحنه سخن دعوت میکنیم. مرحمت، صحنه از شما. السلام علیکم مهمانان عزیز، جمع آمدگان امین بزم ختنه‌تویی سعید جان و فرزانه جان. کلبی جان عزیز، شما رو با 65 سالگیتون تبریک میکنم. همیشه در حلقه همه یارو دوستا، در حلقه نبیره ها باشید، همیشه در حلقه یارو دوستان باشید. امین آرزوی هوسی بچه های آرزوی هوسی نبیره ها رسید. فرزانه جان، سعید جان، شمایان رو هم تبریک میکنم. الهی همین شیر بچه ها همین کلان شوند، همشون خدمتی آچه و پدر و مادر را کنند. همیشه شما هم در حلقه یارو دوستا باشید. مبارک باشد به همتون. السلام علیکم دوستان عزیز. بار دیگر من میخواهم سراول سعید جان همسری عزیزش کلبی عزیزم خوشدامن و خسوری سعید جان رو با این روزی سعید با روزی ختم سوری فرزندانشون فردوس جان، اسکندر جان، یوسف جان و مریم جان رو نیز تبریک میکنم. الهی فرزندانی آنها کلان شوند، با پدر و مادر خدمت‌های خوش و خوب کنند. فرزندانی اینها همین سیت پسرشان ارکه‌های ما را دوشنینده. و اینچنین میخواهم که از نام برادری محرومم هم شما رو تبریک کنم. خداتون میدونتون بسیار اسکندر جان، فردوس جان ارکی برادری عزیزم بودن. متاسفانه همه تا روز خوش آمده نمیتواند، ولی من بسیار خرسندم. هر گاهی که برادرم رو به یادم میارم همین جیانهای زیبایم، سیاحت، سلامت، صداقت، شریفه جان، اوغل جان، سعید جان، شاکر جان رو دیده خرسند میشوم. هرچند که برادرم نیستند، لیکن نسخه و نشانه و چشم خرسند کننده ما همین جیانهای من هستم. برای همه‌تون رحمت برای تشکیلی کردگیتون تبریک میکنم با روزی ختم سوری فرزندانتون. ما چون هر وقت برای تحفه خرید نیافتیم و کمی مبلغ باشد هم با فرزندانتون از نام ما، از نام اهل عائله‌مون تحفه میخریدن. سعید جان اومده، سعید جان تبریک میکنم توی جنی عزیزم. من این تحفه تو بسیار فرزندی عزیزی برادرم بودی، تکیه‌گاهی برادرم بودی، اکنون نشانه برادرم هستی. اکنون تو برادری کلان، برادری بزرگ راهنما به جن عزیزم شاکر جان هستی. من توی بار دیگر تبریک میکنم. امیدوارم که فرزندانی توی هم همین امثال تو انسانهای خوب شده به وایه میرسند و به جمعیت خدمت میکنند، همه رو خرسند میکنند. رحمت برای تشکیلیت، برای فرزندانت، رحمت برای آن که نه تنها توی فرزندان خود اینچنین یک تشکیلی، یک توی برای مادری خودت نیست تشکیل کردی. رحمت برای تو. اکنون میخواهم کلبی عزیزم، من کلبی نه خواهری کلانی گمان میشد. اگر انسان در 4 سالگی 5 سالگی عقل شناخته خاطره پیدا کرده باشد، خیر من 3 سالگی من عقل پیدا کردم. چقدر که عقل خودم میشناسم همین کلبیم خونی مونده. یعنی از خواهرام هم پیشتر همین کلبیم من عقل شناختگی. کلبی عزیز،
من شما رو با جشن مبارک 65 سالگیتان تبریک میکنم و میخواهم که همیشه با فرزندو راهنما سویابان دعاگو باشید نه تنها با فرزندان اینچنین برای ما خواهر و برادران خودتان با مویان قاینی و قایسینی ها راهنمای و پیشبر باشید. اکنون شما نه تنها به جای خود اینچنین به جای برادرم اکنون شما آهسته آهسته جای مادرمان رو گرفته ایستاده اید و راهنمای شما هستید. ما اینجا کمتر تحفه تغییر کردگی از نام اهل اویله ما از نام همه خیش و توارو من گلرخصار میسپارد. خیلی 100 ساله شوید الهیم 100 ساله شوید و با بسیار سالگیتون هم قید کنیم. رحمت. аввало ассалому алайкум ҷамомадагони шаби ҷамшидӣ ҳамаи шумоёнро хуш омадед нури дида тоҷи саҳар гӯям ва набератӯии акои калониям мана ҳама он чизе ки буд анварҷон муфассал гуфт барои он ки вай ҳама вақт ба ҳамин шаҳри мусофират омадааст ки ҳамчун бародари калон ҳамчун падар мешинохт. خیر فرصتی مناسب استفاده برده معلمی عزیز ما هادی و همسری آن کس هادی و رونیز با نبیرتویشان مبارک باد میگویم نه فقط از نام خودم و از نام کلکتیف آموزگاران مکتب میانه رقم 30 سعید جان و فرزند خان را نیز با ختنه‌تویی فرزندانتان مبارک باد میگویم و بار دیگر همه شمایان را خوش آمدید گفته از دهان شاعر گفتنیم که این همه هیج است چون مای بگذرد وقت و تخت و امر و نهی و گیر و داد نامینی که رفتگان ضایع مکن تا بماند نامینی که جاودان شاکر جان عزیز و سید جان مهربان و سیاحت تا اغلای که ما با گرفتن نام اکام کتاب است با ورق زدن آن تمام فرزندان و 22 نفر خطا نکنم نبیرگان آنها از پیش نظرمان میگذرد. عذر اگر من زفتتان را ناجا کرده باشم. بار دیگر خوش آمدید و در آخر گفتنیم از نام همون نامدگانی که تویت نسا، بحر نسا، سنابر و از همه مادری مهربانم و دعای حاجگی خودشان را به آنها همه شمایان بخشیدند رسانیدنیم. خوش آمدید. شمای مهربانم 65 سالگی رحمت کنید. تشکری زود میگم. البته دوستان عزیز و ارجمند گفتن که عجب زیباست روزی توی زمین و آسمان و خوشروی. مبارک تویتان باشد، دلارا رویتان باشد. باز یک بار دیگر با این روز خورسندی هر یک و یکی شما را اهل خاندان مبارک بود میگویم. دوستان شما امروز زیبنده صحنه هستند و اینجا اهل خاندان کریم وفا خواهران و دادران انعام مادر عزیز خواستن یک سخنی جالبشان رو روی صحنه بیارن. بهتون روی صحنه سخن دعوت میکنیم، بعداً شیرینی رو روی صحنه میبیاریم. مرحمت صحنه از شما. خواهران و دادران برادران انعام سوا جانپر، مرحمت همتون رو روی صحنه میخونم. زیرا امروز گرچنده که انعام مادر عزیزی ما جشن پرشکوه دارند، روز نبیرتویی دارند، روز خورسندی دارند. این همه برای شماست. آوردن که سر یک پیاله چای همه شما رو سرجم بیارند و خورسندیشان برپا گردند. این همه با تشبث با همت زیادی انعام مادر بوده است. البته تو چی باید من دوست عزیز تو رو برای صحنه آوردم ولی تبریکت نکردم، چاندمه که تو رو میخواستم اللهیده قید کنم با اهل خاندان، با اهل خواهران و برادران تو. انا همین لحظه فرا رسید. مبارک باشد جشن پرشکوه زادروزی تو هم دوست عزیز. امروز تویچیبای به سن و 52 سالگی قدم گذاشت. برای انعام تویچیبای از درگاه الله ما تنها 100 سالهای دیگر عمر درازی طولانی تمنا میکنیم. اویلش به نهایت خوش است. اویله بهترین دارد، اویله زیبا دارد، اویله تیج و آسایشته دارد
برای اهل خاندانت دوست عزیز پرشکوهی، سربلندی، عمر دراز، خانه آبادی، پیروزی های حیات رو تمنا میکنم و من ماهیگل امروز همسری تو روی صحنه آمده است. من احترام بلندی تو دارم دوست عزیز. ماهیگل گرچنده که امروز همسری بختیار است، خواهر عزیزی تو هست، امروز با عزیزان دلی تو من سخن گذاشتن میخواهم. ماهیگل مادر جان عزیز خوش آمدید. خوش آمدید. شما درست سلامت هستید؟ البته دعایی که شما برای انا همه قدر مردم تاجیک ملت مستجاب میگردد. یک دعا میکنید، یک سخن شیرین میگوید. مرحبا. سرت سبز و رخت زیبا باشد همیشه، وجودت بی بلا باشد همیشه، به هر جای قدم مونی قدمهایت نوری سحر بادا همیشه، شب و روز نگهبانت خدا باشد همیشه. جان دلم. تشکر زیاد مادر جان عزیز، خوش آمدید. خویشاوندان شما امروز توی دارد، دستگل زیبا آوردید، بویش الکی به نکهت انسانی تازه و با آبرو میرسد. ما از بوی گل مستیم. امروز چه شما وارد صحنه ما آمدید، از قدم مبارکتان امروز شاداب میگردیم. مادر جان خوش آمدید. دستگل رو برای همین اپا جان عزیز ما میگذاشتید. سلامت باشید. سلامت باشید. ماهیگل مرحبا صحنه شما. رحمت. نهال قامتت پربار گردد، تو را عمری نکه هم یار گردد. در این دنیا بیزی 100 سال دیگر که دنیا از پیت گلزار گردد. خواهر مادری جانم جمله مولودت مبارک، همان رخسار خوشنودت مبارک، تمامی خانواده بر تو گویم روزی مولودت مبارک. مادری جانم اول السلام علیکم پدر و مادران عزیز، میهمانانی از دور و نزدیک آمده خوش آمدید. نوری دیده تاج سر. امروز خواهر مهربانی من جشن دارد، جشنی 65 سالگی دارد و ختنه تویی نبیرچه های شیرینش می باشد. برای خواهر عزیزم را از نام خودم و از نام خواهر برادرانی که در اینجا حضور ندارند، از نام آنها، از نام برادری عزیزم عبدالستار، عبدالخالق و دادرکم جمالدین، از نام خواهرانی مهربانم مهری جان، شرافت و سیاحت، از نام کلبی هایم نوروزه، معتبر و منظوره تبریک و تهنیت ها گفته از خدای بخشنده مهربانم طلب میکنم برای خواهر مادری جان من تنی صحت، عمری دراز، همه نعمت های دنیا را برایشان ارزانی داشته باشد. خواهری جانم در قطار ما شخصانی نیستند که عزیزترین عزیز برای ما، شیرین ترین شیرین برای ما این پدر و مادر ما و برادری مهربانم عبدالصمد. الهی روح ارواحشان شاد گردد، تربیت کند. خواهری جان الهی 100 ساله شوید. من سعید جان دادرکی عزیزی من، فرزانه خان شمایان رو هم برای ختنه توی فرزندتون تبریک میکنم. مبارک شود. توی چی بای برادری عزیزم امروز که هم جشن داری، الهی 100 ساله شو، عمری دراز بین، برای بچه هایت نبیره هایت دعا گوش دگرد. رحمت. تشکر زیاد میگم. همه قدر سخنهای جولی بود، ولی میدونید همسر تویچیبا یک بار شما هم روی صحنه میخونم. امروز برای شما هم روزی خوشبختترین حیات زندگی شماست، چون که صاحب سر شما امروز جشن مولود دارد. من گفته گذاشتم مبارک باشد به خاندان شما. میدونید روزی بهترین است، روزی خوشبختترین و روزی قیمتترین است، چون که صاحب سر اگر در زندگی روزی مولود داشته باشد اهل خاندان سری یک دسترخوان سرجم می‌آید، خرسندی میکند. امروز من می‌نشینم نظاره میکنم همین خواهر عزیز ما خرسند هستند.
من امروز درک کردم که همسر اننی خواهر جشن پرشکوه دارد. یک زبان شیرین، یک سخن شیرینشان رو گوش میکنیم. مرحمت. اولین من صاحب جناب شما به سن 65 سالگیتون رسیده تبریک گفته به شما صحت سلامتی عمری دراز آرزو هوسی بچه ها آرزومندم همیشه به سری ما سایبان شده گردید. دویمه سعید جان فرزانه مبارک شود سرتویی ها الهی بچه ها کلان شد و خدمت پدر و مادر تره شما نپشتش تماشا کرده گردیتان همسری عزیز و مهربان به سن 52 سالگیتان تبریک الهی به سری ما سایبان شده گردید و همه وقت شما باشید و ما باشین. رحمت بدید. خوشبخت‌ترین اویله است. من احترامش میکنم چون که انا همین دوستی من امروز برای صحنه اومد. من از سایت اینترنتی سحر بود دیدم که امروز تشریفات جشن زادروز داشته است. دوست عزیز باز یک بار دیگر مبارک باشد. روز خوشبخت‌ترین تو چون که به دنیای هستی آمده خداوند برای تو همه این نعمت‌های حیات را ارزانی کرد. امروز به چنین درجه میرسی. مبارک باشد روز خوشبخت‌ترین سارا. Пожалуйста, вам слово. Спасибо большое. Здравствуйте, уважаемые гости, дорогие родственники. Я рада вас всех приветствовать. Здравствуйте, кстати. Я хотела бы поздравить сегодня свою самую старшую, самую взрослую, самую мудрую тетю Холаджон. Элоим сад солошевит. Чтобы у вас в жизни всегда вот ваши дети были рядом, чтобы вы были здоровы, чтобы у вас всегда все было вот так же празднично, красиво, чтобы вы были такой же счастливой женщиной. Мы вас очень все уважаем, все ваши племянники, мы вас любим. И дай Бог вам крепкого здоровья. Спасибо вам большое, что вы у нас есть в нашей дружной большой семье. И в продолжение хотела бы поздравить крутого нашего дядю. Почему крутой? Потому что с детства все племянники хотели быть похожим на него. Я помню, мы маленькие были, и все вот мои двоюродные братья, когда говорили: ой, ты похож на своего дядю, им так было, они так этим гордились и были рады. Дядя, я желаю вам таким же крутым оставаться всегда, чтобы вы были заряженным старичком, как говорится. И желаю вам тоже крепкого здоровья. Поздравляю вас. Я вас тоже люблю. Сейджон, брат. Ну, замечательный день, когда в Сартуи, ну, на таджикском скажу. Это, конечно, очень крутой праздник. Это праздник гордости, можно сказать. Я поздравляю тебя, твою жену. Желаю вам крепкого здоровья, чтобы ваши дети вас всегда радовали, чтобы вы гордились ими, чтобы у вас всегда все было хорошо. Брат, поздравляю. Ну, тетя, подарок вам тоже всем будет, но сегодня ему, попозже вам. Поздравляю. Дядя. Кто следующий? Мой брат, он любит поздравлять. Ладно. Ассаламу алейкум, дорогие гости, братья, сестры, родные, близкие, близкие близких. Всех приветствую и благодарю то, что вы пришли на такой праздник. Это все равно ваше время. Мы отняли, но дали все, что возможно. Теперь что сказать, тетя Джон, Салба Холаджон. Смотрите, такой праздник, уже все сказали. Мой брат, у него праздник детей. У вас праздник, ваш юбилей. И у моего дяди тоже день рождения. Это какое-то совпадение? Нет, но это не совпадение. Да, это по заказу все было сделано. И я не на камеру скажу, это я скажу лично вам. Тетя, благодарю то, что вы у нас есть. Потому что, вот как сказать, вот есть такой большой механизм, винтик в семье. Вот вы один из основных, кто есть в этом механизме. Очень сильно благодарю вас за то, что в любом случае мою маму как-то вы воспитывали, за собой гоняли, где-то подсказывали. За это я отдельно говорю, благодарю вас. И благодарю то, что вы вырастили такого парня, как Саидаком. Это просто прекрасный парень.
грамотный, на кого можно всегда положиться, всегда можно, ну, как бы опора, его плечо, это наша опора. Благодарю тебя, брат. Но также скажу про своего дядю. Я его называю Дяхан. Это мой дядя, который я всегда с ним на связи. Какие-то проблемы мы с ним решаем, мы типа с ним решалы. Я его очень сильно люблю на самом деле. Этот человек, мы, можно сказать, характерами чуть похожи с ним. Человек целеустремленный, как и я. Я не говорю, что я на него похож, я всегда говорю, что он на меня похож. Но я его очень сильно люблю. Благодарю то, что он вырастил таких сыновей, как Тимур Аком, как Олимджон, как Нисо Апам. Это вообще просто прекрасные дети, которые всегда могут, отзывчивые, когда всегда могут помочь, подсказать, что-то сделать. И самое главное, то, что грамотное воспитание. И это воспитание идет как бы от родителей в основном, но частично тоже улицы. Ладно, дядя, я благодарю вас за то, что вы есть у нас, за то, что вы такой прекрасный человек. Вы все, вот в семье 9 человек вас, я каждого знаю. Я благодарю это. От души поздравляю. С меня что? Скажите, что я вам должен? Ручные часы. Ручные часы. Скоро будут. Ладненько, благодарю. 2 года обещаю. Не 2 года, 3 месяца прошло. تشکر زیاد. یک قرصی بالام میزنم به افتخار اهل همه خاندان دوستان عزیز. بهتون در حضور همه شما من شما روی صحنه کمی میدارم. شیرینی تیار است. یک شیرینی جالب رو روی صحنه بر میاریم. اهل خاندان رو نزد شیرینی میخونیم تا اون دمه که خورسندی اهل خاندان گرچنده که با اهل نشست پیوستگی دارن. ما میخوایم یک شیرینی جالب رو روی صحنه بیاریم. دوستان بهتون در یک جایگاه هر یکایی که شما با قرصک های بلند شما عزیزان شیرینی روی صحنه وارد میگردند. مرحمت. مرحمت مادر عزیز این هم با تشبس شماست. یک شیرینی جالبی تویانه روی صحنه وارد گردید. سعید جان، مرحمت فرزانه جان، کنی دوست رو یکانی ما. مرحمت مادر جان عزیز توی چی بای؟ شما تو کجا رفتی دوست عزیز؟ امروز جشن زادروزی تو است دوست عزیز. مرحمت خواهر عزیز مرحمت نزد شیرینی دعوت میکنم. انا همین شیرینی اولا برای شما بعدم با پیوندان شما. سعید جان مرحمت فرزندم کنی شما. مرحمت اسکندر یوسف مرحمت روی صحنه بیایید. اجازت میگذاریم بعد از کردی تویانه میگیریم برای بردن شیرینی از مادر آغاز میکنیم دوستان. دوستان عزیز یک قرصک بلند میزنیم به افتخار اهل همه خاندانی که امروز توی دارن. تشکر زیاد. سعید جان مرحمت. اکنون بیایید نوبت رو با سعید جان و فرزانه و اسکندر و فردوس و یوسف جان میگذاریم. مرحمت شما هم یک کارد رو به دست گیرید. مرحمت تشکر زیاد. مرحمت شما هم کارد رو به دست گیرید. یوسف مرحمت. دوستان قرصکی بلند میزنیم.
دوستان عزیز و ارجمند، با اجازه هر یک شما از طرف پیشخدمتان انامین تالار زیبا شیرینی برای دسترخوان تویانه دسترس می شود. نشسته با جای خود شیرینی را استعمال میکنیم. یک حافظ نامی ما امروز با نام عبدالرحیم امروز صحنه ما را اومدن، یک سرودی ازبکی را خواستن برای صحنه گذارن. این درخواستی اهل خاندان بوده است. گوش میکنیم در زیر سرودی انا همین دوستی عزیز ما با صحنه برعکس زیبا همه شما را دعوت میکنم. مرحمت. Oylasam şu duvarım makarga okşaydı gün rahmi olur bir kafam dağırga okşaydı gün rahmi olur bir kafam dağırga okşaydı gün Öykür
شب بکاهی تابستان وعده دادی در وقتی از آن شب بکاهی تابستان وعده دادی در وقتی از آن ماداهی بود تو چشمی گریان با بیدا هندل جان با بیدا هندل جان با بیلا یو با بیلا با بیلا گویم در بکاش نوان با بیلا یو با بیلا با بیلا گویم در بکاش نوان گردو بکای کشتم زنگت با زمین و زمانکی یکت با گردو بکای کشتم زنگت با زمین و زمانکی یکت با اکاد مونت دلکانی تنگت با علامت تنم خلاب داد پایین دردکایی دلم بدر مان داییم دردکایی دلم بدر مان داییم با بیلا یو با بیلا گویم در بکاش نوان با بیلا یو با بیلا گویم در بکاش نوان رهی دور و رهی دور و رهی دور مرا از تو جدا کردم مجبور رهی دور و رهی دور و رهی دور مرا از تو جدا کردم مجبور دلی ما را ندیدم تو نخواستم الها چشمی می داشتن شود دلی ما را ندیدم تو نخواستم الها چشمی می داشتن شود با بیلا یو با بیلا گویم در دکاش نوان با بیلا یو با بیلا گویم در دکاش نوان مرحبا بسیار خواهش کنم سلام علیکم بیا تو عشقی گاهی من که پیشی راحت پروانه‌ام با از نگاهت جان و دلم دیوانه‌ام مرد تو از من سر می‌روان مرد تو از من ماهی روان دیوانه‌ام شدم بس من دلم رو کرد بلند شد باورم هستی ملکت شیرین زبان هستی ملکت به تو نخواهم در زندگی تو مغزی جان ما ملکت باورم هستی ملکت شیرین زبان هستی ملکت به تو نخواهم در زندگی تو مغزی جان ما ملکت
مرا تو از من ماهی تابان دیوانه‌ام شدم از ما دلم را کردی پرافشان یا تو عشقی یگانه من که پیش راهت پروانه‌ام با از نگاه جان دیدم دیوانه‌ام دیوانه‌ام باد پرم هستی ملیکه شیرین زبان هستی ملیکه بهتون نخواهم در زندگی تو مغز جان با ملیکه باد پرم هستی ملیکه شیرین زبان هستی ملیکه بهتون نخواهم در زندگی تو مغز جان با ملیکه یه بله برها شدی همه توش بسن قشب ما هم دولت و سر به توش بسن قشب ما وای باید دولت توش بسن قشب ما هم دولت و سر به توش بسن قشب ما وای اگر مدد کند بر منی مسکین وای باید دولت توش بسن قشب ما
باره اگر مدد کند پروری مسکین وای باباید دولتاش پسند قشم ما وای باباید دولتاش پسند قشم ما باید دولتاش پسند قشم ما دولتاش پسند قشم ما هم دولت و ثروتاش پسند قشم ما وای باباید دولتاش پسند قشم ما هم دولت و ثروتاش پسند قشم ما برای اکسودی وزیک طلب کنید وای Sen benim dilberum bari gel Canım canan aziz bari gel Sen benim dilberum bari gel Canım canan aziz bari gel İki cihan serverum bari gel Canım canan aziz bari gel İki cihan serverum bari gel Canım derman aziz bari gel Bari gel, bari gel, bari gel Canım canan aziz bari gel Bari gel, bari gel, bari gel Canım derman aziz bari gel Çizaltı sumbulungum bari gel Havazı bulbulungum bari gel Çizaltı sumbulungum bari gel Havazı bulbulungum bari gel Yeki cihan serverum bari gel Canım derman aziz bari gel Yeki cihan serverum bari gel Canım canan aziz bari gel Bari gel, bari gel, bari gel Canım canan aziz bari gel Bari gel, bari gel, bari gel Canım derman aziz bari gel Hey! Sumbulungum bari gel Havazı bulbulungum bari gel Yeki cihan serverum bari gel Canım derman aziz bari gel Yeki cihan serverum bari gel Canım canan aziz bari gel Bari gel, bari gel, bari gel Canım canan aziz bari gel Bari gel, bari gel, bari gel Canım derman aziz bari gel Sevmedim dilberum bari gel Canım canan aziz bari gel Sevmedim dilberum bari gel Canım canan aziz bari gel İki cihan serverum bari gel Canım canan aziz bari gel İki cihan serverum bari gel
جانم درمان سیز باریگل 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 جانم جانان سیز باریگل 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 جانم درمان سیز باریگل برای دوستان بخون مروان در زندگی رفیقه مانندی یک دیگر نیست در یادی دولتی دوست از دنیای اثر نیست دنیا ترانه‌ایمه با دوستانی همدم با عشق و خنده های در روزی شادی و غم جان دوستان جان دوستان جانی جهان دوستان با صداقت با محبت بهتر از جان دوستان جان دوستان جان دوستان جانی جهان دوستان مهربانان همزبانان بهتر از جان دوستان شما بردارد قدری مرا مهرتان گرم و باشد دنیای 10 روزه را دستتان میدهد دستی صد باغ و بوستان در جواب عاجزم من ای مهربان دوستان جان دوستان جان دوستان جانی جهان دوستان با صداقت با محبت بهتر از جان دوستان جان دوستان جان دوستان جانی جهان دوستان مهربانان همزبانان بهتر از جان دوستان دوستان جان دوستان جانی جهان دوستان با صداقت با محبت بهتر از جان دوستان جان دوستان جان دوستان جانی جهان دوستان مهربانان همزبانان بهتر از جان دوستان بار دیگه مفتی کلاک سوزی بگو باید دولت آشپزد قشم و ما هم دولت و ثروت آشپزد قشم و ما باید دولت آشپزد قشم و ما هم دولت و ثروت آشپزد قشم و ما باره اگر مدد کند بربنی مسکین باید دولت آشپزد قشم و ما باره اگر مدد کند بربنی مسکین باید دولت آشپزد قشم و ما باید دولت آشپزد قشم و ما دلبری نازنین بر من هم نگر من کی فقیر بچه هم دل ندارم مگر دلبری نازنین بر من هم نگر
یادا زندانم برابر وای با باید دولتاش پس خشبم دولتاش پس خشبم هم دولت و ثروتاش پس خشبم وای باباید دولتاش پس خشبم هم دولت و ثروتاش پس خشبم وای من از علامت کوچ میبندم از درد و غمت کوچ میبندم من از علامت کوچ میبندم از درد و غمت کوچ میبندم مانندی پرنده مهاجر مانندی پرنده مهاجر از بام و درت کوچ میبندم از بام و درت کوچ میبندم وای در کوچه غم شدم روانم آخیر زبرت کوچ میبندم آخیر زبرت کوچ میبندم من از علامت کوچ میبندم از درد و غمت کوچ میبندم جانم جبروسی تمام زده بجانم منگرزی سرت کوچ میبندم منگرزی سرت کوچ میبندم مرمت داره دوسته داماد در زندگی رفیقه مانندی یک دیگر نیست در یادی دولتی دوست از دنیای اثر نیست دنیا ترانه‌ایمه با دوستانی همدم با عشق و خنده های در روزی شادی و غم جان دوستان جانی جهان دوستان با صداقت با محبت بهتر جان دوستان
دوستان جانی جهان دوستان مهربانان همزبانان بهتر ز جان دوستان قدی بالای شما بردارد قدری مرا مهرتان گرد و باشد دنیای 10 روزه را دستتان میدهد دستی صد باغ و بوستان در جواب عاجزم من ای مهربان دوستان جان دوستان جان دوستان جانی جهان دوستان با صداقت با محبت بهتر ز جان دوستان جان دوستان جان دوستان جانی جهان دوستان مهربانان همزبانان بهتر ز جان دوستان دوستان جان دوستان جانی جهان دوستان با صداقت با محبت بهتر ز جان دوستان جان دوستان جان دوستان جانی جهان دوستان مهربانان همزبانان بهتر ز جان دوستان خواهم در زندگی تو مغز جان ما ملیکه بال پرم هستی ملیکه شیرین زبان هستی ملیکه بدون نخواهم در زندگی تو
دوستان عزیز باز یک بار دیگر برای همه قدر رسای زیبای شما یک جان تشکر زیاد میگویم. البته امروز آن جشنی که ما و شما استقبالش میگیریم، آن جشنی که ما و شما قرار داریم به نهایت زیبا میگذرد. عنعنه تاجیکانه ما هستند که در روز پسرتوی باید تویبه گوییم. همین جنده یک برادر عزیز ما عبدالمنان اکا حضور دارند. بهتان عنعنه کهنه یک بار روی صحنه میبریم. عبدالمنان اکا ما دعوت میکنیم یک آواز بلندشان را برای صحنه میمانیم. با نام تویبه گفتن آن کس را گوش میکنیم. عبدالمنان اکا مرحمت، صحنه از شما. اکا جان عزیز خوش آمدید. خوش آمدید. قدمتان بالای دیده ماست. امروز خویشاوندان شما توی دارند. البته شما یک عنعنه تاجیکانه ما رو امروز کهنه باشد هم از نو برقرار کردید. در روز توی پسرتوی این به نهایت زیباست، زیبنده است. آوردید که یک آوازتان را بلندتر برای صحنه گذارید، ما گوش میکنیم. مرحمت، یک تویبه. توی چی باید کنه؟ مرحمت، همراهی میکنیم. برای زیبا گردیدن صحنه ما، برای خوشرو گردیدن انمی صحنه ما همراه میشویم برای عبدالمنان اکا. مرحمت. رحمت رئیس. اولا السلام علیکم مهمانان. شام بیتون همتون. امروز من خواهری ما و زادروز مولود دارم. توی چی بای خیلی مولود دارم. از نام اهل اوله، از نام فرزندان نبیرهان یهان همشونه زادروز مولودشون که تبریک میکنیم. من امروز یک سید جان شرطوی کری ساده است. همه یک عنعنه خودمون یک گذشته میگذاریم. و تویگا و انی شریف جان کم ساتی والدی بندی برای تویه و نشوندم نگه اومدن گیروی و نیوره توی و نشوندم نگه اومدن گیر. شریف جان کمی پسرشان سعید جان پسر توی کساس و نشوندم نگه اومدن گیر بازم گوشتن گیر زوروی. سعید جان که تو من امروز سعید جان سه پسرش توی کساس اسکندر، فیروز جان، یوسف جان همین یکی توی تبریک میکنیم. الهیم کلام شود توی زنگریش به ما هم خیلی خدمت کنیم. عبدالغفر اکا حادیف نیوری توی کسی دیان تبریک میکنیم. عبدالغفر اکا و تویگا و انی عبدالغفر اکا حادیف به نیوری توی اومدن گیروی و نشوندم نگه اومدن گیروی. برک باشد عبدالغفر اکا. و تویگا و انی شاکر جنبه پسر توی و اومدن گیر نشوندم نگه اومدن گیروی. و تویگا و انی شورت جنبه نیوره توی و اومدن گیروی. شورت جنب پسر توی کساس کنی تو شورت. رحمت بده خطام هلویم. و تویگا و انی شریف جان اکا ساتو والدیف و نیوره تویش نشوندم نگه اومدن گیروی. رحمت بده خطام رئیس.
خودم یک دوش کنیم چه؟ و تویگه و علی استاد سعید با تویگه و نشونیدم نگویی تا نام نگیری تون و انی سلام جانی ساتی بولدی و تویگه و شاشلی خور باشه آمدن گیری تون و تویگه و انی شریف جانی ساتی بولدی و به الکتریک با تویگه و باز بو گشتن گیر دارم ننگیری تویگه دوستان یک تا قرصکی بالا میزنیم. همین روز باور کنید تو ما خود قشلو خانده بودگی بایم خودم ایست کردم. همین آنانه تاجیکانه ماست. تیسارتوی هر هفته برگزار میگردد. عبدالمان نکو تیچیوای ما شما رو دعوت میکنم. همین خیلی خوش رو میکنیم. مردمی ما البته مردمی ما دوستدار سنت است، دوستدار انا همین خیلی انسان ها هستند. بگذار برای شما هم خداوند عمر دراز عطا کرده باشد. سلامتی میخواهم. همه وقت آوازتان بلند باشد، خسته نگردد. برایتان سلامتی عطا میکنم. دلاور شو شما تیار کنید. شما دلاور شو سروده های دلنشین رو برای صحنه میمانیم. باز ما ادامه دارد دوستان. رقص میکنیم و خرسندی میکنیم. باز همه شما رو به رقص دعوت میکنیم. امروز تنها خرسندی برای شما. مرحبا. مرحمت خواهرام برادرام شور خندن کنه یک دلم کنه حرف میزنه دو تختی جونه شیرین زبونم شیرین زبونم رنگ هوا میبینم تو را رنگ گدا درد بی دوا ای قصی جونم ای قصی جونم ای قصی جونم بیا در چشمانم در یک زارم بیا گرد می دستانم برویت مانم ای بهترینم جانی جانم میمیرم به تو میمیرم بیا در چشمانم در یک زارم بیا گرد می دستانم برویت مانم ای بهترینم جانی جانم میمیرم به تو میمیرم بیا یک دانه یارم بیا دو دل یارم بیا سه بخدارم وفادارم بیقرارم بیا یک دانه یارم بیا دو دل یارم بیا سه بخدارم وفادارم بیقرارم خندن کنه یک دلم کنه حرف میزنه تو تختی جونه شیرین زبونم شیرین زبونم رنگ هوا ببینم تو را رنگ گدا درد بی دوا ای قصی جونم ای قصی جونم ای قصی جونم بیا در چشمانم در یک زارم بیا گرد می دستانم برویت مانم ای بهترینم جانی جانم میمیرم به تو میمیرم بیا در چشمانم در یک زارم بیا گرد
میزنم برایت بانم بهترینم جانی جانم میمیرم به تو میمیرم عاشقی رویت من بسته ای بویت من عشقی رویت من زنی زیبا عاشقی رویت من بسته ای رویت من عشقی رویت من زنی زیبا عاشقی رویت من بسته ای بویت من عشقی رویت من زنی زیبا عاشقی رویت من بسته ای بویت من عشقی رویت من زنی زیبا ای رو خط همچون چشم بر چشمم زدشم قلبم سوز یاد زیبا ای رو خط همچون چشم بر چشمم سوز زدشم قلبم سوز یاد زیبا عاشقی رویت من بسته ای بویت من عشقی رویت من زنی زیبا عاشقی رویت من بسته ای بویت من عشقی رویت من زنی زیبا عاشقی رویت من بسته ای بویت من عشقی رویت من زنی زیبا عاشقی رویت من بسته ای بویت من عشقی رویت من زنی زیبا مرحبا صدری اعظم زنده باشید دوستان عزیز بزرگوارگا تشکر زیاد میگم ولی نمیخوام با هر یکی شما دل کنیم وقتی با بازم امروزه ما جدا کرده با آخر میرسد همینجا استاد عزیزی ما هستم معلم سید ولیوف با دسترخوان تویونا با دسترخوان مراد همروزه ما یک دعای خیر میکنیم بعد باز ما دوام میدیم سروده های دلنشی میشه دوستان استاد مرحمت یک بار روی صحنه میخوانم خوش آمدید قدمتان مبارک است من امروز همین قدر توی به نهایت زیبا شد مردم توجیکانی ما امروز سری دسترخوان تویانه سرجم آمدن با تشریف هر یک اشتراکچی بزم همین روزه یک جام تشکر زیاد میگوییم بید با دسترخوان تویانه با دسترخوان مراد همین روزه یک دعای خیر میکنیم برای انا همین روزه دسترخوان دست به امید میبرداریم بزم این روزه رو به جنبست میگذاریم از زبان شما یک دعای خیر میخواهیم مرحمت تشکر پیش از همه به من اجازه دیتا فرزانه سید بای بچه های اون کس بابایی اون کس را با فراروزی چون ریزی خورسندی مبارکباد گویم به اینها در آینده تمام خوشی و روزگار را تمنا میکنم سربلند خانه آباد باشته و سرخانه آبادتر روزگار آبادتر بگرده فقط در همین خانواده همه ما همخیل تویهای نقشه شکر خداوند میکنیم که ما یه خیلی روز برسیم هستن انسان هایی که در 40 سالگی گذاشتن در 30 سالگی گذاشتن برای همین همتون شکر گویتن که همین روزگاه خداوند شما رسیم الان همه همجور نشستگی خداوند عمری درستی بود بسم الله الرحمن الرحیم الهی آمین پروردگارا خودت بینا خودت گویا خودت شنوا خودت یکی یگانه خودت حاضر و خودت ناظر هستی همین رسیم بندگانت دعایی خیر کردن با امید و درگاه الهیت قبول کن به همین خانواده حسنات و برکات عطا نما عمر فرزندان و نبیرگانش را دراز بگردان خدمتگار خود خدمتگاری پدر و مادرشان بگردان پروردگارا عاقبت کاری جمیع می‌بینم و بخیر بگردان به راه راست هدایت بالله
توفیق بر طاعت پرهیز از معصیت کرامت فرما از گناه های صغیره و کبیره پاک بگردان و جمعی مراد مقصدهای نیکی دینی و دینیت برسان از گوهر ایمان که عطا فرموده جدا نگردان پروردگارا و پیران ایمان مستحکم و جوانان توفیق رفیق بگردان برکه آبی روان همه بندگانی که در بیمارستان هستند شفای کامل عطا نما بندگانی که در زندان ها هستند آزادشان بینا بندگانی که در راه هستند راهی سفید عطا بینا بندگانی که در کار هستند برای کاراش نده پروردگارا ما شکری تو را میکنیم که ما را در پناهت نگه میداریم ما شکری تو را میکنیم که در دیار آباد و زیبا زندگی داریم شکری تو را میکنیم فرزندان نبیرگان من را در پناهت نگه میداریم ای باد عرش کرسی 6 چیز به ما عطا بفرستی ایمان و امان و تندرستی علم و عمل و فراخ دستی پروردگارا هم بندگان بسیار مناجات دارم از همه 6 نعمت بزرگت همه ما را بهره‌ور بگردم عاقبت کارامای بخیر ایمانامای سلامت دار همه این بندگان به پیش از سمت نصیحتی خاطر جنتی برای کاراشونتی پروردگار هم بندگان با امید هم دست ناامید نکن ناامید از رحمت شیطان بود ربنا آتنا فی الدنیا حسنة فی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلی الله تعالی على خير خلقه محمد وآله أصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين الله أكبر شاندیتون مهمانان عزیز راجع جان برنده محترم به شما برای کار ایجادی تمنا میکنم خدمتتون روزی شده الان آوازتون دایم برای باشد صنعتکاران برای شما برای کار ایجادی تمنا میکنیم الان همیشه همه صورتهای شما در آزمانی صافی وطنمان تنین انداز بگرده نور بردارم و شما هم فرزنده عزیز تنی صحت خاطری جان برای کار الان خدمتگاری پدر و مادراتون داشتن سربلند خانواده داشتن یا благодарю администрации ресторана «Жемчужина» за такое отличное обслуживание. Вам тоже пожелаю всего хорошего. Вам спасибо. همتون تنیسیت خاطری جان برای کارتون جمعونی در پناه خدا متعال باشتن رحمت استاد عزیز برای همه قدر دوینه که دایا جان تشکری زیاد میگم مردم بیداری من پناهتون به خدا تو دیدنی دیدار پناهتون به خدا تا روزی نوین دیداری با همدیگر میرسیم در امانی خدا باشید خیر تو دیدنی دیدار دوستان عزیز موافق طلب انهاین دوستان در آخر بزم امروزی ما سروده های یک دو سه سرودی نوبتی صدا میده که خورسندی میکنیم برای شما استاد عزیز یک جهان تشکری زیاد خوش آمدید تا مهمانان عزیز برنامه تو سیاسی دختران بلا نزارم ساقی بای بیاره پر کن همه جام در فصل بهار یارم بید بلا نزارم ساقی بای بیاره پر کن همه جام در فصل بهار یارم بید خیلم به شراب و ناب باشد دایی گوشم به نیورو با باشد دایی همه آی گر کوزه گران خاکی مرا کوزه کنم آن کوزه پر از شراب باشد دایی همه آی بلا نزارم ساقی می بیاره پر کن همه جامم در فصل بهار یارو بید بلا نزارم ساقی می بیاره پر کن همه جامم در فصل بهار یارو بید شکر میریزه کم و خیزه رو بود شکر رو لبود حالت شکر است کم و خیزه از خنده ای تو خند و اصل میریزه ای بلا
نزارم ساقی من بیاره پر کن همه جامم در فصل بهار یارو بلا نزارم ساقی من بیاره پر کن همه جامم در فصل بهار یارو بعدی حدالا زیر بدی بمانم ابروی کمانی تو سویش همه دم خانم آن شهری لبانی تو من کشته شبم نوره از دلی نگاهی تو دل زنده شبم ناگه از مهر و وفایی تو انار انار انارم دلبری زیبایی من انار انار انارم ماهی پرافشانی من انار انار انارم دلبری زیبایی من انار انار انارم ماهی پرافشانی من در آسمان زندگی رنگین کمان من تویی بخشیدنی نور و صفا در خاندان من تویی یارم تویی بیا نرو بهاری من شوخ و بقراری من نگران براهی تو چشم انتظاری من انار انار انارم دلبری زیبایی من انار انار انارم ماهی پرافشانی من انار انار انارم دلبری زیبایی من انار انار انارم ماهی پرافشانی من Andalak, usa karayli, marglavi huiga, marglavi huiga. Andalak, usa karayli, marglavi huiga, marglavi huiga. Etiki sen maskulayli, etiki sen maskulayli. Andalak, andalak, yara marglavi huiga. هزار رحمت.